This video is freeware, so you can use it as you wish. حکم مأموریت از کمیته مرکزی انقلاب اسلامی قزوین دارد. در اواسط صحبت بنی صدر اهانت یکی از اعضای گروهک منافقین به عکس حضرت امام و کف زدن و تشویق جمعی از حاضران و به دنبال آن اهانت به شهید بهشتی عکس العمل جوانان حزب اللهی را به دنبال می آورد. مردم تا بیرون کردن کامل اینها از محبت عمل کنید تا باید ما کارمون حرفمون رو دنبالش بگیریم. دارن فرار میکنن. ایمانیاش رو آتیش بدن. یک روز پس از قائله 14 اسفند، آیت الله خامنه‌ای امام جمعه تهران در خطبه‌های نماز جمعه در سخنانی می‌گوید گروهک‌های ضد اسلام از طرفی گروهک‌های ضد خط امام، سیاستمداران برشکسته منزوی شده از چشم مردم افتاده، این عناصر پلید و خبیث با یکدیگر یک واحد و یک طیف را به وجود آوردند. دیروز حادثه همین بود که گفتم. بازارهای قم، کاشان و تهران در اعتراض به اقدامات بنی صدر تعطیل شده است. آیت الله العظما گلپایگانی در تلگرامی به امام خمینی از قائله 14 اسفند 59 ابراز نگرانی می کند. امام پاسخ می دهد: با خواست خداوند تعالی با این گونه مخالفت‌ها با اسلام برخورد شدید خواهد شد و من با احساس تکلیف به شرارت‌های ضد اسلامی خاتمه می‌دهم. هیئت 3 نفره‌ای که امام برای رسیدگی به قائله 14 اسفند تشکیل داده و نماینده بنی صدر هم در آن عضویت دارد، در تاریخ 12 خرداد 60 قانون شکنی بنی صدر را علت اصلی مشکلات به وجود آمده اعلام می‌کند. بنی صدر با قانون شکنی رأی این هیئت را هم رد می‌کند. قانون معین شده است. نمیشه از شما پذیرفت که ما قانون قبول نداریم. غلط میکنی، قانون قبول نداریم. قانون تو قبول ندارد. همه باید مقید به این باشید که قانون را بپذیرید، ولو بر خلاف رأی شما باشد باید بپذیرید، برای اینکه میزان اکثریت است و تشخیص شورای نگهبان که این مخالف قانون نیست و مخالف اسلام هم نیست. میزان اینه. اگر میخواید که از صحنه بیرونتون نکنن بپذیرید قانون را. بی‌توجهی بنی صدر به هشدارهای امام و بی‌اعتنایی او به توصیه‌های مکرر امام درباره مرزبندی با منافقین و جدا کردن صف خود از دشمن انقلاب امروز 20 خرداد 1360 باعث می شود که رهبر انقلاب وی را از سمت فرماندهی کل نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران برکنار کند. و 22 خرداد 60 در بیانیه‌ای مردم را به مبارزه علنی با جمهوری اسلامی فرا می‌خواند. درگیری‌های پراکنده میان مردم، بسیج و سپاه با منافقین و دیگر حامیان بنی صدر ادامه دارد. منافقین که حذف بنی صدر از عرصه سیاسی ایران را پیش بینی می‌کنند، در 27 خرداد 60 بر مبنای نفاق سیاسی خود به شیوه جدیدی روی می‌آورند و با شبیه سازی دوران انقلاب از مردم دعوت می‌کنند با حضور در پشت بام منازل خود و سر دادن شعار الله اکبر از بنی صدر حمایت کنند. اوضاع کشور کاملا ملتهب است. منافقین رسما اعلام مبارزه مسلحانه کردند و هر روز درگیری‌های شدیدی در تهران روی می‌دهد. اغتشاش و آشوب زندگی عادی مردم را مختل کرده است. با ادامه التهاب سیاسی، مجلس شورای اسلامی با عمل به وظیفه قانونی خود امروز 31 خرداد 60 بی‌کفایتی بنی صدر را تصویب می‌کند. نقطه مهمی که من یادمه و مکرر از لبان مقدس امام شنیدم این بود که امام متأثر بود از اینکه رئیس جمهور با این گروهک‌های محارب آشوب طلب
و برانداز روابط ارگانیک برقرار کرده. و مکرر امام به من گفتن که من به ایشون پیغام دادم که موضع خودش رو در مقابل اینها معین کنه و او جواب نداده. و یک روز در حضور من جمع ما با آقای بازرگان و آقای بنی صدر، امام با اوقات تلخی به آقای بنی صدر گفتن که از جرائم شما این است که شما با این گروه های ضد اسلام و ضد انقلاب رابطه دارید. ایشون گفت نه من چه رابطه ای دارم؟ ایشون گفت شما اینا رو مسلح کردی. امام لرزید به این جمله رو گفت. بعد ایشون جواب داد که خب من اسلحه دادم که خودشون حفظ کنن، جانشون در خطر بود. امام گفت به درک که جانشون در خطر باشه، به جهنم که در خطر باشه، شما میخواید کیو حفظ کنی؟ آقای ابوالحسن بنی صدر کفایت سیاسی جهت تصدی سمت ریاست جمهوری اسلامی ایران را ندارد. اینها یک نقشه شیطانی، اتحاد با منافقینی که دیروز پریروز ریختن در خیابانها و جوانهای ما را سر بریدند و مال اموال مردم را آتش زدند و خیابانها را به فساد کشاندند. با اینها دست در دست هم داده بودند و با گروه های منحرف دیگر دست به دست هم داده بودند برای اینکه این کشور را به تباهی بکشند. در آخرین پرده از نمایش ناتمام سیاسی بنی صدر در ایران، او به همراه رجوی پنهان می شود و چندی بعد ملبس به لباس زنانه از کشور فرار می کند. من باید بگم که شماها با اینکه در سیاست بزرگ شدید شم سیاسی ندارید، چنانچه آقای بنی صدر هم شم سیاسی نداشت. See perhaps also. Info evidence, 24th April 2005. After the first and the second contact. See, if possible, these videos. Only 22 days passed. And then,